روز بخیر بیننده های عزیز، باز هم در روبروی هم قرار داریم و برنامه نویدی بامدادی را با خبر و گزارش های آخرین من سروین زیرهلو تقدیمتان میکنم. امروز 28 اپریل است و ساعت در دوشنبه 11. نخست توجه کنید به سرخطی مهمترین خبرهای روز. سنه پرواز نو از خوجند به ولادیوستوک روسیه معین شد. کمک اجنسی امریکا اوید به رشد بین الملل به تاجیکستان. استقلال شباب الاهلی رو نیز شکست داد و پیش صفیش رو نگاه داشت. قرار است نخستین پروازی هواپیمایی در خطسیر خوجند ولادیوستوک روزی 3 اپریل صورت بگیرد. این اولین پرواز به این شهر روسیه گفته می شود که اون رو شرکتی هوانوردی سیبیر اجرا خواهد کرد. در سامانه رسمی شرکتی هوایی سیبیر گفته شده است که پرواز در مسیر خوجان ولادیوستوک هر هفته روزهای جمعه به نقشه گرفته شده است. نرخ بلیت 9500 سومونی معین شده است. این خطسیر نو است که مسافران را بدون فرود به یگان شهر راست به ولادیوستوک میرساند. تا این زمان مهاجران برای رسیدن به این شهر به نوسیبیرسک یا دیگر شهر روسیه فرود آمده، باز چند ساعت دیگر راه را تا ولادیوستوک طی میکردند. در حال حاضر این شرکتی هوانوردی با ترتیب دادن نقشه پروازها در این مسیر برای گرفتن اجازتنامه به عنوان اگنتی اویاسیا گراجدانی و ستاد مقابله با کرونا ویروس در تاجیکستان مراجعه نموده است. در حال حاضر پروازهای چارتری تنها از یک طرف صورت میگیرند. شرکت های هوانوردی روسیه از شهرهای تاجیکستان به جانب روسیه پرواز انجام میدهند. شرکت سامون ایر شهروندان کشور را از روسیه تا به دوشنبه میرساند. یوسید اجنسی امریکا اوید به رشد بین المللی روزی 27 اپریل با نشر اظهارات گفت به خاطر مقابله با بیماری سیل در بیمارخانه و زندان های تاجیکستان تجهیزات تکنیکی ویژه مشخص کننده حالت های بیماری سیل تقدیم کرده است. این یاری ها در دایره لایحه اوید به برهم دادن بیماری سیل در آسیای مرکزی به وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی تاجیکستان و شعبه طبی سرایوسط اجرای جزای جنایتی وزارت عدلیه این کشور تقدیم شده است. در رو تاکید شده است که تاجیکستان به فهرست 30 کشور شامل می شود که از جانب سازمان جهانی تندرستی همچون دارای حالت های وزنین بیماری سیلی با دورواری استوار و بیماری سیلی با دورواری سرشمار استوار معین گردیده است. در تاجیکستان 7700 حالت بیماری سیل تخمین شده است که در نتیجه سالانه به تقریبا 730 حالت فوت از بیماری سیل میرساند. با اطلاع استراتژی اصلاحات نظام ادای جزا در تاجیکستان، در زندان های این کشور حالا 750 محبوس گرفتار سیل است و 218 نفر ویروس نارسایی مسئولیتی بدن دارند. رئیس جمهوری تاجیکستان تصدیق کرد که نرخ محصولات غذایی در کشور در یک سال گذشته گران شده است و آن را پیامد پاندمی کرونا ویروس نامید. این در حالی است که ساکنان یک سال باز همواره از بالا رفتن قیمت محصولات چون آرد و روغن و شکر و سوزشواری شکایت دارند. امام علی رحمان در این باره در اجلاس 77 کمیسیه اقتصادی و اجتماعی سازمان ملل متحد صحبت کرد. ساکنان میگویند در شرایطی که اکثر اهالی جای کار و معاش مناسب ندارد و راه نیز به طرف روسیه پورا کشاده نیست، بالاروی نرخ محصولات خانواده ها را در وضعیت ناگوار قرار داده است. این وضعیت به گفته ساکنان در ماه رمضان بیشتر مشاهده می شود. همکاری ما فرزان محمدی در شهر خوجند می گوید نگرانی ساکنان از بالاروی نرخ مواد غذایی مقامات ولایت سغد را با تشکیل فروشگاه های موقتی با نرخ های پستر وادار کرده است. بالاروی نرخ‌ها در ماه رمضان که اهالی را نگران کرده است، مقامات ولایت سغد را به تشکیل فروشگاه‌های موقتی با نرخ‌های پست‌تر وادار نمود. هر شنبه در باغ کمال خوجندی شهر خوجند خریداران زیاد جمع می‌آیند تا مواد نیاز اولیه را تا 15% ارزان‌تر به دست آورند. صفتش هم ناز میگوشته؟ صفتش هم ناز میگوشته. هر هفته میبید میمجید؟ میبیم، هر هفته میبیم، گوشت میگیرم، شکر میگیرم، اوت ریغم، دکل دکل کپلوم اون بوکشم. اکثر تاجران را به اینجا نیادهای گوناگون دولتی دعوت کردند. آنها میگویند نرخ در اینجا تعییناتی است. نیاکن فویدش رایوکن میرسه، لیکن برای خلق یارمارکه رمضان با. رئیس اومده اینکه نه ما شکر کنیم خلق ازون نکشه.
ارزون ارزونش نیست تو ما وقتی رئیس هم میبیاره با فروخته میتیم ده رازیس چه میتیم یه فروش اینکه بایش نیست مولا اوزه همه آیک بزرگ گرد همه شانستا مفروض هفتادا مفروض هر هفته روز شنبه سیتون چونکون میبروریم همهش میبروریم همهش میفروشیم مصبات های آرد، روغن، برنج، گوشت، گوشتی گاو، گوشتی ماهی، گوشتی پرنده، کارتوشکا، پیاز، سبزیجات های گوناگون، شکر و دیگر محصولات ها با نرخ های ارزان به مهمانان و شهروندان شهرها شهرهای صنعتی پیشنهاد کرده شده است. اهالی برخلاف قانون های بازار از مقامات دولتی طلب میکند که نرخ ها را نظارت کنند. مقامات نشان می‌دهند که سببگاران قیمتی را می‌جویند، اما باری هم سببهای واقعی و شخصان گمانبر در بالاروی بی اساس نرخ و نوا را اعلان نکردند. نرخ و نوا ها اگر پیشتره ها یک اله سلک حقی ما چنانچه همین درباره همین مثلا روغن و پوغن و همین مثلا ها خودم ها خودی مثلا خور نیست همین باش بی نهایت همه شما که از جاسوسی دیگه همین هم نارخو هم پیش رقم شده دیگر اینا هم نام میشود هم ماهی شبی رمضان هم دو میکار چون تا ماهی شبی رمضان اند تا تو نیستن ارزون کنید و همین خیرات کنید ثوابش بینه درجه اولی فروشنده ها در پاسخ میگن نرخ ها را شرایط موجوده بالا یا پایین میبرد صد قصه باشد لیتی سوغدان ده 70% چه همی قرقیز بود میکرد دی؟ ارقایی که بنامیجا اگه اوزه همی قرقیز هم توی جوزه اتیت چوده گوش گیانده سر خازان میشد سالی دی اجی مولوش زور ازدان میشد اینجا تباش سالی پاس میشد دی اینجا اوزه خلق چخی خواهد برومده مولو نرخ میگرد دی منمی که گوش پنجی میبود دی 4000 میگرد 3000 میگرد دی کشته کیلو کنید دی خودش 70 تون میفرد سوی مجبور بوده 70-75 فریفت دی فویده خودم تون دکرد دی یارمارکه یا فروشگاه های موقتی به افزایش نرخ تأثیر زیاد و دراز مدت ندارند. تلاشی به دست آوردن فایده، بسته ماندن مرزها، جهش قرب دلار، کمی ذخیره ها سبب قیمتی می شود. می گویند کارشناسان و می افزایند راه نجات در افزایش استحصال و کاهش پایبندی به واردات است. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهری خوجند. Президент Эмомали Рахмон ба парламони кишвар пешниҳод кардааст Раҷаб Моҳ Ҳабибуллозода, ваколатдори ҳуқуқи кӯдак ва муовини ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистонро аз вазифаи ишғол кардааш озод кунанд. Дар ин бора Маҷлиси намояндагони Тоҷикистон имрӯз 28 апрел хабар дод. Раиси ҷумҳур ҳамзамон ба вакилони парламон пешниҳод кардааст, ки ба вазифаи ваколатдори ҳуқуқи кӯдак Меҷгона Бобозода тасдиқ карда шавад, ки ба ҳайси муовини ваколатдори ҳуқуқи инсони Тоҷикистон низ ифои вазифа хоҳад кард. Меҷгона Бобоҷонзода қаблан дар шӯъбаи ҳуқуқи дастгоҳи иҷроияи президенти Тоҷикистон фаъолият мекард. Ниҳоди ваколатдори ҳуқуқи кӯдак дар Тоҷикистон моҳи май соли 2016 таъсис дода шуд. Он замон дар ҷаласаи палатаи поёнии парламони ҷумҳурӣ Раҷаб Моҳ Ҳабибуллозода ба ин вазифа таъин шуда буд. Дастаи истиқлоли Тоҷикистон бо шикасти Шабоб Ал-Аҳлии Дубай Имороти Муттаҳидаи Араб мавқеи пешсафиашро дар Лигаи Қаҳрамонии Конфедератсияи футболи Осиё нигоҳ дошт. Бози миёни бошгоҳи Шабоб Ал-Аҳлии Дубай ва Истиқлол шаби 27 апрел дар шаҳри Риёз, пойтахти Арабистони Саудӣ, дар варзишгоҳи байналмилалии Шоҳ Фаҳд баргузор шуд. Голи ягонаро дар ин дидор капитани Истиқлол Алишер Ҷалилов дар дақиқаи охирини замони изофа ба самар расонид ва ба дасташ 3 имтиёз овард. Ёдовар мешавем бозии аввали ин дастаҳо, ки 15 апрел баргузор шуда буд, бо натиҷаи мусовӣ ва бедуни гол хотима ёфт. Ин севумин пирӯзии Истиқлол дар Лигаи Қаҳрамонҳои Конфедератсияи футболи Осиё 2021 ба шумор меравад. سلام اگر خطو خبر میخواهید ما داریم نوید بامدادی سرخط خبرها اخبار تاجیکستان و جهان گزارش ها و تحلیل ها چی میگذرد و چرا دانستن فهمیدن است زمیمه یا اپی ما را بگیرید بانک ملی تاجیکستان قرب سامانی را در برابر اسعار خارجی برای امروز 28 اپریل چنین تعیین کرده است
بیننده‌های عزیز، این بود خبر و گزارش‌های تاجیکستان و جهان که در برنامه نوید بامدادی تقدیم شما شد. تفصیلات بیشتری این و دیگر مطلب‌های ما را می‌توانید در وبسایت رادیو آزادی پیگیری کنید. با ما بودن را فراموش نکنید. تا صحبت دیگر، خدا نگهدارتان.